الليلة عندكم عيد بالمحفلية ومولد سيدنا الحسن نور عينيا. والليلة عندكم عيد بالمحفلية ومولد سيدنا الحسن نور عينيا. ويا زائر المصطفى سلم عليهم تسوى العمر كله شمت ايديهم. وحمزة يا ابو عمارة اسد عليهم. وابا الزهرة جدنا والمحفلية والليلة عندكم عيد والمحفلية ومولد رسول الله نور عينيا. رسالت هدیه ها رو من میدم. وقتی یک کسی میاد هدیه داره رضوان برمیداره و عکس‌ها رو با حامد میگیرن. واقعا مظلومیم. آره تو که حتما مظلومی. عروسک درست میکنن میدن چیز به آقای چیز جدمون. حسنه رو یه جوری تشویق کنیم بدونه چقدر دوستش داری. ادامه بدید. حسنه تو بیشتر از عراق تو ایران طرفدار یا حبیبی که من ایران واقعا دوست دارم. ایران و ایرانیان عزیز واقعا دوست دارم و هر زیارتی که میرم خصوصا بعد از محفل واقعا ایرانی های خصوصا اونایی که نمیتونن بیان عراق و زیارت عتبات از ته دلم براشون دعا میکنم. ممنونم ازت. متشکرم. ممنون بچه‌ها. ممنون. سپاسگزارم. تفضلوا. البته برای تشویق کنین بچه‌ها رو تشویق کنین. آقا رسالت البته برای همه دعا میکنم الا حامد. تفضلوا. حیاکم الله.